درودی و سرودی و عشقی و آوازی. باور نمی کنید گرمای بوشهر رو دارم حس می کنه. الان ابوالقاسم ایرانی زیر کولر نشسته خنک، من اینجا نشستم با پنکه، چون نمیشه کولر صداش کر می کنه آدم رو، باید طاقت رو کنه. خیلی گرمه، در هر حال سرد گرمه، نه سرد است و نه گرمه، از چنین است چنان است، عشق است که در خدمت شما هستم. یه دوستی به من زنگ زد 40 سال پیش، گمان میکرد مثل خیلی از هم نسلان ما راه به بهشت از کنار بیت حضرت مارکس و کوچه انگلس و اونا هنوز فکر میگن بالاخونه استالین میگذره، چون بالاخونه رو داده بودن به استالین. ولی طفلک دست برداشت، دست کشید. همین دکتر فاضل عزیزم که میارمش تو برنامه پیام نازنی، 5-6 سالش بود، 7 سالش بود، این آقا معلمش بود، معلم سرخونه، ریاضیات بهش درس میداد. پیامم داغون بود، مادرش رو رژیم کشته بود، خیلی خورد بود، حال غریبی داشت. اون نازنین شهلا چه انسان آزادی بود وارسته. باری 40 سال رژیم داره آزارش بود. فرج سرکویی توی اشاراتش می‌نویسه که یارو هر کسی توی لحظه عشق واژگان خاصی داره. میگفت یارو میمد برای من تکرار میکرد، اونو بگو دوباره، بگو اون حال چی میگی. میخواست به من بگه من تا لحظه خصوصی ترین لحظه تو با همسرتم دارم فیلم میگیرم، دارم عکس میگیرم، گوش میدم، ببینید با چه رژیم آلوده ای روبرو هستی. تو رو خدا، شماهایی که میگید رژیم اسلام سید آقا گناه داره، ببینید با چه رژیمی روبرو هستی. چند صد دختر معصوم و اینا بی صفت و بی حرمت کردن، بدلشون کردن به زنان اجاره‌ای، پرستوها و خانواده ها و اعتبار و منزلت صدها انسان رو به هم زد. هیچ وقت از خودتون پرسیدی ابتهی اون آخوند روشن فکری که دنبال خاتمی میمد که شلوار بوشید خیلی بامزه بود، یه خودم ماشاءالله شکم بزرگ شد مثل بنده، ولی تو همه چی شعر، ادبیات، سینما آخوند روشن فکر علاقه من، مثل اون ابتهی، مثل اون یکی که در قم دنبال سینما بود و فرانسواز تروفو رو دوست داشت. و چی شد ابتهی؟ بعد از جنبش سبز چه کار باهاش کردن که تو دادگاه اومد مثل بلبل، حتی علی خاتمی افسد و خاتمی تحمل کرد، هیچی نبود. چه کارش کرد؟ پرستوی او که بود که بیچارش کردن باهاش؟ با عطای مهاجرانی چه کردن؟ همه شرایط و امکانات رو داشت رئیس جمهور بشه، در انتخابات بیاد، از همه اینا جلوتر بود، سوادش رو داشت، بلد بود، مردم شناسیش خوب بود، همه کار رو بلد، با اهل اندیشه ارتباط داشت. چی کارش کرد که نه تنها اومد بیرون، بلکه الان علارغم همه تعریفایی که از سید علی آقا میکنه نمیتونه برگرده، پروندهشو خط زدن. نجفی
یک انسان برجسته از نظر علمی نابغه، دانشگاه صنعتی معدل 19.5 یا 20، دانشگاه خارج MIT شاگرد اول، نمیدونم چه بلایی سرش آورد. اون لحظه‌ای که وارد شد، اون مردی که از پنجره گریخت کی بود؟ الان مجبور بگاره من کشتمش دیگه، هفتیرم دستش بود. ولی اون مردی که از پنجره حمام گریخت که بود؟ چرا در رابطه با خانم مرجان آل‌آقا یه دفعه سکوت شد؟ حسین طائب گوشی رو برداشت یه تلفن زد، سکوت شد. سحر پرونده سعید امامی و مصطفی کاظمی غیره که من دیدمش، چه شد؟ فاطمه قائم مقامی چه شد؟ اون نازنین دختری که در گرگان، بدی کتاب فلاحیان مدی برای همه فصول جنایت رو بخون، برید ببینید این رژیم چقدر آلوده و کثیف. و حالا با درود آقای نوریزاده، یک پیشنهاد داشتم در خصوص برنامه‌ای که با اجزا ساسانیان داریم. اولا خیلی خوشحالم که شما از همچین انسانهای وطن دوست در برنامه تو استفاده میکنید. خواهشی که دارم اینه که چون علیرضا آرام و طمأنینه و شمرده شمرده صحبت میکنه، یک ساعت برنامه شما خیلی کمه، یا اگه امکان داری یک ساعت خودتون رو افزایش بدین، یا اگه با برنامه دیگرتون تداخل ایجاد میشه امکانش نیست، لااقل تا دوشنبه تا جمعه که شما برنامه دارین حداقل 2 یا 3 جلسه رو اختصاص بدین به صحبت های علیرضا. خیلی جالبه، هرچی از این دوستای کثیف و پس بدونیم خوبه. امثال من و خیلی ها تو ایران یک شغل کوچک ندارن که یه لقمه نان برای زن و بچه رو فراهم کنن. حالا اینا میلیارد میلیارد میدوزن و یکی هم نیست از اینا بازخواست کنه. وقتی رهبر خودشون یک دزد و بی همه چیزه، از این دزدهای دیگه چه توقعی دارید؟ ممنون برنامه شد. ببین عزیزم، اولا من اینجا نمیتونم سند وطن دوستی یا وطن پرستی علیرضا رو صادر کنم، نمیدونم. علیرضا در تمام رده های شغلی با وجود که جوانه بوده، ازش هم دیدید سوال کردم و تصاویر علیرضا رو تا اونجایی که من دارم تصاویر مثبتش رو دارم. من نمیدونم پشت قضیه چیه. علیرضا هیچ وقت نمیگم پشت سرش نماز میخورم، اما اطلاعاتی که میگه درسته، حرفایی که میزنه درسته، روی دلسوزی برای وطنشه، روی منافع شخصیشه، میخواد یک بهره برداری که من نمیدونم. عادت کردم در زندگی روزنامه نگاری دیگه اعتماد زیاد به کسی نکنم، حرفاشو میسنجم. اگر احساس کنم این حرفا درسته، علیرضا برای من اطلاعاتی فرستاد، بعد با من در تماس بود از ایران، بعد دیگه ترتیبی داده شد اومد. الانم به خاطر مربطه نگرانشم هستم، چون یکی دو تا بچه های سپاه باش تماس گرفتن، من بودم و یکیشون باهاش قرار گذاشت بیاد یکی از کشورهای همسایه ایران. من بهش گفتم من نمیذارم همینجوری بری، باید با اطلاع مقامات اینجا باش که با اون دولتی که تو میگی رابطه نزدیکی دارن، میتونم به اون دولت اطلاع بدن. روزی که من رفتم آلمان، فرستاده آقای خاتمی اومده بود و با پرونده قطعه زنجیره‌ای، من هم به اینجا اطلاع دادم هم به آلمان. در نتیجه وقتی تو هتل اینترکانتیننتال بودم، اون ماموری که از ایران اومد 4 نفر داشتن نگاهش میکرد. همینجوری من رفتم بشینم باهاش، نگاهش داشتم میکرد. در مورد ایشونم همینطور. حالا من اگر بخوام اسکروتونایزش بکنم، دستگاه MIR بذارم بره زیرش، از اون پشت بینم، از این کار رو بلد نیستم. ولی چند تا سوال کلی دارم، اینا رو میپرسم از این دوستانی که برای افشاگری میان، دوستانی که میخوان از رژیم بریدن، میخوان برن مثل علیرضا. در حال
در واقع اون کسایی که حرفی برای گفتن دارن، من آماده شنیدن حرفاشون، اما نه هر حرف. مثلا در یه مقوله با عزیزا صحبت میکردیم راجع به تغییر رفتار وزارت اطلاعات در دوران محمود علوی. گفتم منم میدونم، ولی شما حق نداری از وزارت اطلاعات آلوده در برنامه من صحبت مثبت بکنی. به هیچ وجه. کار مثبت کرده علوی، حدیث نیکو بد ما نوشته خواهد شد. بنابراین تاریخ قضاوت خواهد شد. شما حق نداری از یک وزارتخونه آلوده، حالا ممکنه نفر توش آلوده نباشه، مثل ساواک شکنجه‌گر داشت، ولی آدم حسابی هم توش بود، دکتر عالی خانی از اونجا اومده بود. خب اینم هست. محمود جعفریان همینطور، وطن پرست‌ترین آدم‌ها و آزاد مرد و خدمتگزار بود، ولی اون آرش شکنجه‌گر هم داشت. به ذات اطلاعات هم همینطور، حق دفاع ازش داشت. علیرضا کلافه است، آدمی است با اطلاعات زیاد، در درونش فوران میزنه که بریزه بیرون. عقل پنهان میگوید نه، مراقب باش، میکشنه، مگه بقیه نکشته. نگرانی زن و بچه، همه اینا هست، اینا رو باید در نظر بگیرید. علی ای حال من با عیزا بازم صحبت میکنم. الان رفته به یه دختری که امنیتش هم تأمینه که یه نفر از داخل که از دوستان قدیمیش بوده، سرداره و چیزهایی رو بهش بده. مطمئنم از نظر سلامت و سلامت روح و اینا و جسم مشکلی نخواهد داشت. حالا من زیاد دیگه اون دوست عزیزم هم که نامه داده بود خوندم، از شهر نیشابور بود، شهر خیام و عطار و شهر واقعا شهر. چقدر زیباست این شهر. قبر خیام که امامزاده محروم. نظامی عروضی سمرقندی میگه گفته بود که قبرم در جایی باشد که چهار با یا هر بهار بران شکوفه کند، درخت رو بران شکوفه. عجیب. آقای نوریزاده، اصولا 99% مخالفان شاهان پهلوی یا از وابستگان نسل کثیف قاجار هستند، یا از آخوندزادگانی که سر در آخر آخوندها دارن، از مصدق گرفته تا همین امروز که هنوز مسببان جمهوری اسلامی در داخل و خارج از ایران به نوعی آب و آسیاب به این حکومت می‌ریزن، از خود جنابالی گرفته تا دیگرانی که عاشقانه به یکدیگر نان قرض می‌دهن، مانند سازگارا و مشیری و امیر احمدی و زیبا کلام که همه دست در کار انقلاب بودن. آن روز وقتی شما در بیشتر برنامه از رفتار خامنه‌ای گله میکنید و زجه میزنید، التماس به تغییر رفتار خامنه‌ای میکنید، به خوبی پیداست که شما میگه اصلاح طلب بیش نیستین و نگرانی بزرگ شما پدیدار شدن آفتاب دوباره پهلوی در آسمان ایران است. آن روز این آخرین پیام من به شماست و از مداومت های پدر خلاص نام میکنم و در آخر بگویم که جویبار آزادی با همه سنگ ها پیش با راه خود را باز خواهد داشت. حتما پسرم و حتما عزیزم، تو هم به اون خردی میرسی که درک بکنی. جمع نبندی شما مصدقی ها فل. نه، آزادی خواهان ایران استبداد رو بر نمیتابند، چه استبداد سید علی آقایی باشه چه استبداد رژیم پیشین، اما انصاف دارن. رضا شاه رو کبیر میدونن، محمد رضا شاه رو آدم میدونن، وطنش رو دوست داشت و خدمت کرد، اما هرگز خطاهای ساواک رو نمیبخشن، هرگز خطاهای بعضی از دستگاه دولتی رو نمیبخشن. مردی مثل هویدا که سر تا پا عشق به ایران بود و خدمت بود، نباید به دست پادشاه ایران به زندان بود. هویدا خیلی دل شکسته، خیلی.
من تو زندان باش ملاقات کردم. باری بعد گفتید که گفتم تماس نمیگم ولی دوباره میگیرم. برنامه دوم شما رو با علیرضا دیدم و اجازه میفرمایید نظرم رو بیان کنم. به نظر خودم به این آقا اطمینان اعتماد ندارم. از این مهرها زیاد فرستادم. بی تردید شما بهتر از من ایشان رو میشناسید. اما چیزی که شک من رو به این آقا بیشتر کرد این است که در هر موردی که ایشان میل به صحبت کردن ندارن از جواب دادن به سوال شما شانه خالی میکنن و با خندیدن و عوض کردن موضوع از جواب فرار میکنن. تنها در موارد معینی که خود ایشان دوست دارن قضیه رو توضیح میدن. به طور مثال سوالی در مورد حقوق امامان جمعه پرسید، به آقا بفهمید اگر بناس حرف بزنن همه چیز رو ببینه. به طور مثال بگویند که همدست مستقیم قالیباف شخص مشتبه خامنه است. کاملا باید موافقم ازم در این زمینه باهات کاملا موافقم منصفانه. بله راست میگی، آقا مشتبه اصلا پشت قالیباف بود که رئیس جمهور بشه، آقای خامنه‌ای نذاشت. کاملا حرف درست. ما برامون مسجل بود که قالیباف خواهد شد، آقای خامنه‌ای جلوش گرفت، ولی مشتبه قولم داده بود، قرارم گذاشته بودن که از بالای شهرک غرب قالیباف در لباس سفید و آقا مشتبه هم در یک قبای سفید و عبای مشکی و عمامه مشکی و عینک دودی دست به دست هم پیاده بیاد. بله قرارم گذاشته. بریم یه پیام شفاهی گوش بدیم. الو با سلام، من با تلویزیون ایران فردا صحبت میکنم. خسته نباشید همگی. میخواستم یه موضوعی رو بگم. من قبلا هم زنگ زدم چند تا ظهر ولی میخواستم اون پیغام منو زیاد جدی نگیم چون به نظرم نمیده اخلاصش. خانم مهین سکندری که پریه سکندری که اولا تو برنامه نامها و یارتا هستن مال آقای علیرضا فامیشی آدم رفته شاهی، محمد رضا شاهی، ایشون من کتابی از ایشون دارم به نام مهین سکندری که مال سال 1334 و خواستم ببینم این کتاب رو ایشون نوشتن یا کس دیگه بوده. اون خانمش مال شمال بودن، شاعر بودن، نویسنده بودن و کتابشون هم در واقع به نام این که من محکوم میکنم در پی کتابی بوده که آقای شاعر بزرگ ما نوشته بود، مردی که در غبار گم شد، نصرت رحمانی، و خود ایشون بعدم گویا موردی داشتن در مورد اعتیاد که بعد این کتاب رو نوشتن. فقط خواستم اینم پریه سکندری که همسر خانم پریه سکندری که همسر آقای نقیبی هست بودن با خانم مهین سکندری که اون کتاب رو نوشتن آیا نسبتی دارن یا اینکه شاید خود ایشونن اون موقع با اسم دیگه نوشتن. خیلی ممنونم، اینو پیغام منو بهشون برسونید و اگه میشه تو برنامه این نام ها و یا تو جواب بدن. خدا حافظ. مهین خواهر پریه، مهین شاعر بود و مجله فردوسی هم میمد پیش ما عباس پهلوان عزیز و دوچار بیماریش و سرطان گرفت. بسیار بانوی با استعدادی بود، دوست بود با نصرت و بله مهین پری زن نقیبی عاشقانه نقیبی رو دوست داشت، پرویز رو دوست داشت. رژیم برای داغون کردن او بعد از درگذشت نقیبی یک حاج آقای رو سر راه پسرش گذاشتن، پسر نازنینش رو به دام انداختن، بعد مشکلاتی حالا بمانه. بعد پسر به زندانی در گویان فرانسه تبعید شد. فری پاشد رفت دنبال پسرش رفت با ساختن گوشواره و گردنبند و از این چیزا گوش خیابون میذارن کار کرد، به کمک پسرش بود، پسرش در زندان و حالا با غرور با سر بلند میاد صحبت. ولی واقعا پرویز رو دوست داشت. پرویز نقیبی یکی از اولا بسیار خوش‌تیپ بود. پرویز خیلی خوش‌تیپ بود، زنا میمردن براش.
خوش قلم، بسیار خوش قلم، خوش بیان، تفلک. خیلی زود رفت، خیلی زود رفت. یه پیام شفایی دیگه هم گوش بده. با سلام به جناب دکتر نوریزاده. یا آقای خامنه ای دنیا را با خودش بد کرده، با دنیا در دوستی ننداخت، دشمنی را انداخت و الان چون همه ازش رو برگردوندن، یا باید بیم با من هم صحبت کنیم، معامله کنیم، یا که من دنیا را خراب کنم برم. ولی من نمیدونم خودش را چجوری قدرت به خودش قبول کرده. یا آدمی که هیچ ارزه ای نداره از در عقلی ناقصه چجوری حرفا رو میزنه. حالا خودش به کنار و افرادی که کنارش هستن، اونا هم یک شعور ندارن که بهش بگن آقا این کار نکن. قربان شما. ممنونم عزیزم، درود بر لطف و محبت. حالا اجازه بدید یک پیام کتبی رو براتون بخونم. بعد از 4 ماه تعلل، 29 تیر ماه، بالاخره بخشنامه افزایش حقوق اساتید و کارکنان دانشگاه آزاد اسلامی صادر کرد. بخشنامه‌ای که از منظر ضریب‌های افزایش حقوق هیچ مشابهتی با افزایش‌های سایر دستگاه‌ها به ویژه وزارت علوم، تحقیقات و فناوری ندارد. در این زمینه چند موضوع قابل طرح است. 4 ماه معطلی برای صدور بخشنامه افزایش حقوق بیش از هر چیز نشانه ضعف شدید و ناتوانی بارز مسئولان دانشگاه آزاد اسلامی در تصمیم گیری و سیاست گذاری مؤثر در امور مهم دانشگاه است. مصادیق نبود قدرت تصمیم گیری در دانشگاه بسیار است. برای نمونه، در حالی که رئیس واحد تهران جنوب نزدیک 4 ماه است به معاونت فنی و مهندسی و کشاورزی دانشگاه منصوب گردیده و در سازمان مرکزی مشغول به کار شده، هنوز رئیس واحد بزرگی همچون تهران جنوب منصوب نگردیده است. عدم رعایت مصوبه مجلس شورای اسلامی در زمینه افزایش حقوق سال 98 به بهانه کمبود منافع و کمبود منابع دانشگاه از طریق شهریه، مغلطه ایست که همواره برای تضییع حقوق اساتید و کارکنان راه انداخت. خب ادامه میدهند و بعد اشاره تهشون این است که به امید روزی که دانشگاه آزاد اسلامی از دست بیگانگان و مدیران وارداتی رها گردد و فرزندان توانمند این دانشگاه، هم از اعضای هیئت علمی و کارکنان، سرنوشت خانه خود را به دست گیرند. خیلی جالبه برای من این دانشگاه آزاد اسلامی با خیلی نیت خوبی، حداقل از نظر بعضی از بنیانگذارانش بنا شد، بقیه هم دنبال پول بودن، به پولشون رسیدن. دانشگاه هم در آغازش خیلی خوب کار کرد. خب این دانشگاه رو بس پدر استادا رو در بود، این در رو به روی استادا باز کرد. خیلی از استادای نازنینی که جای دیگه راه نداشتن اینجا راه پیدا کردن. در برنامه یکشنبه 23 تیر ماه یکی از هموطنان عزیز درباره روانشناس دکتر محمد مصدق پیامی فرستاده شده بود. روی سخنم با اون همیان عظیم باشد. این که از نظر شما دکتر مصدق چه کار کرده بوده، آیا شما برای گفتهای خود مدرکی هم دارید، یا اینکه حرفهای دیگران که مایل به اتحاد نیستن بازگو میکنید؟ همیان عزیز من، از درگذشت روانشناس دکتر مصدق بیش از 50 سال و از دوران نخست وزیری بیش از 60 سال می‌گذرد. حال پرسشی از شما میانه گرامی دارم. من و جناب عالی برای ایران و مردمش چه کار کردیم؟ آیا از کارگران هفت تپه و فولاد و یا از معلمان پشتیبانی کردیم؟ آیا انگامی که مال باختگان بانک‌ها و مؤسسات مالی اعتراض کرده و می‌کنند، حمایتی از آنها انجام می‌دهیم؟ آیا از بانوانی که اجازه ورود به ورزشگاه را ندارند برای یک لحظه به این فکر کردیم؟ برای همدردی با آنها ما هم از رفتن به ورزشگاه خودداری کنیم؟ یا اینکه انگامی بانوی نوجوانی به خاطر آب بازی مورد هجوم نیروهای انتظامی و گشت ارشاد قرار گرفت، فقط به تماشا ایستادیم
و به جای این حرفا تا زمانی که من و تو ما نشویم و به کناری بایستیم شرایط همین خواهد بود، همین خواهد بود که هست. در همین جا از فرصت استفاده کرده، از همه افراد و گروه هایی که خود را اپوزیسیون می نامند و از همه ایرانیان درخواست دارم برای نجات ایران و مردمش نقطه نظرهای بی ارزش را کنار نهاده هم پیمان شدیم. تا که در انتظار قیامت توان نشست، برخیز تا هزار قیامت بپا کنیم. برافراشته باد پرچم شیر و خورشید. ممنونم عزیزم، واقعا برخیز تا هزار قیامت بپا کنیم. از این درنگ کوتاهی بکنیم، یک سونات سوزم، یه چیز درخشان گوش دادید وقت بهتون میدم. با درود دوباره، مارش ترکی موزارت با تار. جالب، خیلی قشنگ. یه دوستی ما داریم از بینندگانمون زرتشت، چهار تا پیام میده. پیام اولی میگه بساطتو جمع کن برو. پیام دومی میگه من نگران سلامتیت هستم، این پسره که آوردی علیرضا رو منظورشه، مراقب باش، میزنه گردنتو میشکنی میکشه. پیام چهارمی مینویسه ما خیلی شما رو دوست داریم عزیزم، زرتشتم پسرم، منم شما رو عاشق شما هستم، من شما رو دوست دارم پسرم. خب حضوری درس کنم که پیام شفایی رو بشنم. جناب نوری‌زاده سلام، من خیلی به شما عبادت دارم و معتقدم به برنامه شما. فقط میخوام به استارتون برسونم، یه جوانی هست 34-35 ساله در آلمان، اخیراً با این تلویزیون اسرائیلی که تازه افتتاح شده با یه خانم به نام پریسا مصاحبه میکنه و این به همه فحش میده، به تمام این کسایی که نیبادی، نوری‌زاده، نوری‌زاد، نمیدونم این کانال یک هر چی هست که اینا که شما که یه عمر زحمت کشیدین، این برای خودش اینطوری شهرت به وجود میاره. اما وقتی گفتش که نوری‌زاده در لندن سوار رولز رویس میشه، من فهمیدم که آدم احمقه. میگن جایی که مرد نیست خروس ادعا عجب و واسایی میکنه. این داستان این آقاست، به نام احمدی نامیه، یکی دیگه هم باش از دو نفره و اینا شروع میکنن به اهانت و بی احترامی به یه عده آدم های متخصصی که یه امجون کردن، این 40 ساله رو فعالیت کردن، پدرشون در اومده، این میخواد رو این موج سوار بشه به عنوان دفاع از رضا پهلوی و من دنبال اون هستم، اینا همه خیانتکارن. من میخواستم به استارتون برسونم، شما اگر در سایت چیز تشبیبرین پارسا تیوی اون خطی که بالاش نوشته وی او ای شماره سومش اینه، اسرائیل پارس، نوشته اسرائیل پارس، این 24 ساعته برنامه داره و اینا تازه اومدن فعالن، این داره بهره برداری یه ایستگاه تازه و میخواد خودش لانسه بکنه با خراب کردن یه مش آدم حسابی. من خواهش میکنم اینو به دوستانتون بگین، به تمام این کانال های تلویزیونی بره از استاد. خب این تموم شد زمان ایشون. ببین عزیزم، من که نمیتونم برای اینا، برای هر کدوم جواب بدم. این جمهوری اسلامی یه مش آدماشو فرستاد بیرون، اینا هر کدوم قالبای خاصی داشتن. یکی اومد لات و لوت موارو ریخته بود، قیافه چیز، بعد قش کرد تو زندان سخنرانی میکرد روز عاشورا سینه میزد، بعد اومد بیرون یه جور دیگه شد، بعد برنامه درست کرد، اول اپوزیسیون جس گرفت، بعد شروع کرد به شاهزاده ناصردا گفتن، بعد به ما، به دیگران دوستان، و بعد سدلیقا رو کرد داریوش رو کرد. ترکیبش معلوم بود، تعهدی که داده بود اومده بود بیرون این کارو میکرد. بعدم بهش گفتم بدبخته، یه ماه 2000-3000 کرون بهش بدیم، زنش هم آوردن به تحویل دادن. این یکیشون بود. یکی دیگه فکر کرد که میشه جلوی لوتی ملق بازی زد، فکر کرد ماها نمیفهمیم. آقا ما صندوق های اسرار رو میریزیم بیرون،
صندوق اسرار اون بود که من کردم، گنجی کرد، قطعای زنجیره‌ای. تمام من سعید امامی رو عکسش رو زمانی چاپ کردم و فاش کردم، هیچ کی نمیدونه سعید امامی کیه. اون افشاگری. داستان خانه هدایت اسلامی کرج که مثل بم صدا کرد و خامنه ای رو وادار کرد اون منتظری مدیر اونجا که دادستان بود نمایندش بود برکنار کنه زندان بذاره، روز بعد اومد بیرون. اونو من کرد، افشاگری من بود. فلاحیان مردی برای همه فصول جنایت، افشا. این افشاگری بود. سر قطعای زنجیره‌ای 15 شب در برنامه عریضا میبودی اعترافات زیر شکنجه زن سعید امامی و قبه و دیگران رو من پخش میکردم. کروبی گفت دیشب خوابم نبود. این افشاگری. الان پس پرده رابطه رژیم با حماس، با هشت و شبی، با حوثی ها دیتیل دادن، اسنوشن تو مقالاتم عربی، فارسی، انگلیسی توی تلویزیون های مختلف، این افشاگریه. من نمیگم من کار بزرگی میکنم، اما این کار من بوده سالها از روزنامه اطلاعات تا امروز. مقاله من که تو امید ایران چاپ شد، سازمان عمل از ایران چه میخواهد، مردم یادشون نرفت. خلیج همیشه فارسی است حتی اگر خلخالی نخواهد، در اوج قدرت خلخالی. اوکی؟ ما احتیاج بود. ولی حالا من ببین شما، من الان میخوام براتون افشاگری بکنم. شما میدونید این حسین آقایی که دارید میبینید یه فاطمه خانم زیر سر گذاشته پس پرده پشت خونه سهرا خانم؟ صبح چه افشاگریه؟ همه شون دارن، دوتا، ستا، چهارتا، چه افشاری؟ دیگه کم اینجوری اومد کنار پرستوها، مرستوها، این چیزایی که داشتن. یکی دیگه شون اومد، من مأمور سابق جمهوری اسلامی بودم، اطلاعاتی بودم، فلان بودم، شروع کرد. یکی دیگه شون اومد شروع کرد در برنامه 5 دقیقه 6 دقیقه، حالا کم کم 1 ساعته و نیم ساعته، باز تخریب ماها. شما یک نکته رو در نظر بگیرید، کسی که میاد تمام اپوزیسیون و تمام چهره ها رو که حالا شما یکیشون رو دوست دارین یکی رو ندید، ولی چهرن تفنگ برمیداره به سوی همه اینا شلیک میکنه، بدون مأمور 100% بدون مأمور. شما از تخریب مهندس شریعت مداری چی نصیبتون میشه؟ از تخریب سازگارا چه نصیبتون میشه؟ از تقریب آهی، از تقریب من، از تقریب مهتدی، از تقریب هجری، از تقریب حسین بور، از تقریب یوسف، از تقریب بچه های دیگه احوازی چی نصیبتون میشه؟ زیای صدر و اشرافی چی نصیب شما میکنه؟ پس اینا برنامه است. اینا رو ببین، تلویزیون های رسمی، تلویزیون هایی که هویت دارن، مدیر دارن، جاشون مشخصه، مسجلن، ثبت شدن، تعدادشون زیاد نیست. اینا رو هم شما میدونید. این تلویزیون ها همه شون یه چارچوب و ضوابطی رو رعایت میکنن، بعضی وقتا از خط خارج میشن، ولی بعد خودشون حساب میکنن برمیگردن تو خط. اونم کارش مشخصه. دل آزرده از این حرفا نشو پسرم، دوست من. اصلا دل آزرده نشو، بگذار بگم اصلا مهم نیست. و این نوع حرفا به نظر من بره بیرون. جناب آقای نوریزاده، من به عنوان یک قشقایی نگران عناصری، چون علیرضا ساسانیان هستم، چون ایشان موقعیت داشتن که از تمام ریزکاری های مهره های اختلاسگر و ایران برباده اطلاع کامل دارن که به درد مردم ایران خواهد خورد. لذا نظام جانور صفت هایی دارد که ممکن است برای جلوگیری از افشاگری او را از بین ببرد. به ایشان تذکر لازم رو بدهید که مواظب و مراقب خودشون باشه. هست بچه زرنگی. حالا نیست که امشب میرید یا فردا باید بره اون کسی رو که قراره ببینه برگرده
وقتی اومد یه برنامه دیگه با هم خواهیم داشت. ولی واقعا جالبه که خیلی از شماها نگران این هستید که مبادا آسیبی به من برسونه. نه، منم به هر حال گز نکرده پاره نمی کنم. بعد از باز تجربه های متعدد الان خیلی حواسم جمعه، خیلی زیاد. پیامی میشنویم شفاهی. یه سوالی که سالها تو ذهنم مونده بود میخواستم ازتون بپرسم، اگر لطف کنید در حد راهنمایی بعضی از افراد راهنمایی بکنید، آیا اسرائیل پناهندگی میپذیره و اگرم میپذیره تحت چه شرایطی؟ شرایطش چیه؟ میدونم در حد تلویزیون نیست که این چیزا رو مطرح بکنید، ولی من از شما خواهش میکنم اگر لطف کنید، اگر میتونید تو تلویزیون عنوان بکنید، اگر نه شماره ما میذارم، لطف کنید کسایی که اطلاع دقیقی دارن یه ندایی به ما بدن. ببین عزیزم، اسرائیل عملا پناهندگی نمیده. تمام ایرانی هایی که تلاش کردن برن، منها یکی دو مورد که آدم های خاص بودن، مثلا افسر بوده، علیرضا عسکری بوده که سردار بوده و در یک همکاری مشترک اطلاعات اسرائیل و آمریکا رفته، مدت اسرائیل بوده بعدم آمریکا رفت. اسرائیل و یا یک خانم بود یادم رفته اسمشو که بلاگر بود و نویسنده بود، اونم رفت. ولی به طور کلی اسرائیل یادم که یه جامعه کوچکه و خودشون به اندازه کافی دردسر داره و اصولا پناهنده پذیر نیستن. اتیوپیایی یهودی حتی اونجا فالاشاها اینا احساس عدم همبستگی میکنن. یه جامعه مدرنی رفی فالاشاها میان توش، اصلا نمیتونن اونجا زندگی کنن. برای ایرانی هم سخته، چون فضای مهربانی نسبت به عرب ها و مسلمان ها نیست. البته روشنفکران یهودی، سوسیالیست ها، چپ ها، آدم های آزاده، یعنی بسیار هم سیاست هاشون با دستراسی ها تفاوت داره. ولی دیرگاهی است دستراسی ها به خصوص مهاجران روسی و اتحاد جمهوری سابق، اینا دست بالا رو دارن، قدرت دست اینا. لیبرمنه، وزیر خارجه میشه لیبرمن، نتانیاهو. اینه که به نظرم در چند سال آینده حداقل ما شاهد این مسئله نباشیم. بسیار. یک پیام شفاهی دیگه هم بشنویم. سلام نوری‌زاده. آقای ظریف دور افتاده، دور دنیا داره هوار میزنه که بابا ما غلط کردیم، ولی نمیخوان غلط کردنشون رو که بگن ما اخلاقمون و رفتارمون رو درست میکنیم، فقط میخوان غلط کردن، غلط کردن تحریما رو بردارن، دوباره نفتا رو بدوزن، این روال 40 سال قبل رو ادامه بدن. حالا شما هم برید با اعضای کنگره، همینجوری که آقای ظریف داره میگه با اعضای کنگره داره صحبت میکنه، پلان میکنه، شما هم برید صحبت بکنید، فیلم بگیرید، فیلماشون هم پخش بکنید برای مردم، بذار مردم بدونن که شما هم دارید اون برای علنا یه کاری میکنید که من میدونم که کار میکنید، ولی فیلم بگیرید در حد امکانتون، پخش کنید برای مردم، بذار مردم متوجه بشن. این لعنتی ها به این سادگی مملکت رو ولکن نیستن آقای نوری‌زاده، واقعا ولکن نیستن. ممنون عزیزتون. رضا هستم از تاکستان. مرسی عزیزم. رضا جان از تاکستان. آره عزیزم راست میگی و حکایت ما حکایت غریبی است. اگر بری با خارجی صحبت کن، نوکر خارجی، نوکر بگن آقا، آقای رضا پهلوی تو سنا چی کار میکردی؟ هیچی، رفته بودن درد ملتمو به سناتورا بگن. آقای منشهر مزید تو بوندستاگ چی کار میکردی؟ هیچی، رفته بودن به نمایندگان مجلس آلمان بگن. ببینید ما حالت یک بام و دو هوا، از یه طرف میگیم آقا برید با خارجی صحبت کنید، از یه طرف هم صدا با رژیم میشیم. آقای نوری‌زاده میلیون ها دلار از عربستان پول گرفته، نمونش میبینی؟ عکسشو با چفیه اگاه کله من رو بشتن چفیه گشتن گشتن رو میگنی عکسشو فوتوشاپ.
یا یه وقتی منو پشت موتور سرمو گذاشته بودن یه مسلسلم دستم. خدا شاهده در عمرم من موتور وسپا هم نشستم، من از موتور میترسم. گفتن این نوریزاده الان اعدام‌ها رو پشتوانه علوی تموم شد داره با این موتور برمیگه. چیا گفتن برا من، چیا نوشتن برا من، در حالی که اولین قلمی بودم که در داخل علیه انقلاب اسلامی بلند شد. این بی‌انصافی. ولی عزیزم مطمئن باش همین چند پیروز داشتم گفتگو میکردم با مهندس شریعت مدایی و با دکتر سازگارا سر این که الان کمیته‌ای که تو این شورای گذار درست شده، کمیته بین‌الملل، به طور جدی داره با شوراها، با مجالس، با سنا در امریکا، بریتانیا، فرانسه، کشورهای مهم اروپای، آلمان، ایتالیا داره مشغول گفتگو هستن. همینجوری هم نیست. سلام. مطلبی راجع به 14 نفری که در داخل ایران بیان استادی کردن که دو نفر انتقاد کردن، خواهش می‌کنم به این آقایان تذکر بدین که در حال حاضر ما باید یکی باشیم و مردم تصمیم نهایی را می‌گیرند و رفراندوم برگزار می‌شود و بهتر اینه که نظر بدین تا مردم بهتر بتوانند تصمیم بگیرند. ما نظر می‌دیم عزیزم. ما حتی براتون گفتیم که سیمرغ به زودی را میندازیم و اینکه این میزه گردای مفصل دوره هم داشته باشیم و واقعا من همه تلاشم این خواهد بود. بعد از تابستون خیلی جدی ما در یه مرحله حساسی هستیم. کوه رفتیم بالا، پوستمون کنده شده، زانوامون خراش برداشته، سر و رومون. از اون بالا یه کاری کنیم با طمأنینه بیایم، جوری نیم که با سر بخوریم زمین، قصه انقلاب 57 دوباره تکرار بشه به صورت دیگری. جمعی کلاش بدن، جمعی کلاش جاشون بود. مردم ایران دیگه طاقت این رو نداره و مردم ایران به درجه از شعور و آگاهی رسیدن که گزینه هاشون گزینه های درستی خواهد بود. حتما. پیام دیگری میشنم. الو، درود بر شما قربان. من یک خواهشی از همتون دارم، لطفاً از آقای دکتر نوریزاده خواهش کنید که اینقدر موقعی که مهمون دارن حرف مهمونشون رو قطع نکنن، سر نخ به مراتب گم میشه و ما و اون آقای علیرضا که مهمونشون بود خیلی حرفایی که میخواستن بزنن یادشون میره. من تقاضا میکنم ایشون اطلاعات خودشون رو در روزایی که خودشون تنها برنامه اجرا میکنن میتونن به ما بگن، ولی اون روز بذارن مهمونشون صحبت بکنن. خواهش میکنم ازتون. دوست من و خود من داری این برنامه منه داری صحبت. من اگر در علیرضا مداخله نمی کردم حرفایی زده می شد که در درجه اول به خودش لطمه می زد، چون من می دونستم چی کار می خواد بکنه و کجا بره. علیرضا در تعامل با وزارت اطلاعات یه تجربه خوب داره. خب بخواد از وزارت اطلاعات تعریف کنه، من نمیذارم اینو. آره میپرم وسط، جلوشو میگیرم. یا یک آدمی رو با این دوست بوده، خیلی بهش لطف کرده، خب من این آدم رو میشناسم، این آدم خوبی نیست. من با ایشون سر استاد محقق داماد بحث داشتم و نذاشتم این بحث مطرح بشه، برای که من میشناسم محقق داماد چه انسان شریفی است. من کاراشو دیدم. بذارید بهتر بهتون بگم، من جانم رو مدیون او هستم. خب معلومه من نمیذارم به اون آدم اهانت بشه و شما میگید میپرید تو حرفش، برای اینکه من قبلا با ایشون صحبت کردم، میدونم، یادداشت به من داده، مسائل رو با هم بررسی کردیم. یه جا علیرضا احساساتی میشه مثل هر آدم دیگه، منم میشم. دوستی ها، محبت ها، دشمنی ها، اینا همه در نظرش میاد، یه حرفی میزن. من اگر مداخل نم بیدید بچه. مثلا استادی رو من دعوت میکنم، کارشناسی، اینقدر این آدم انسانه و محبت به من داره، علارغم بیماری جسمی میاد. شما اینجا نیستید، من اینجا. من یک دفعه میگم پیشونیش عرق کرد، یه دفعه میگم خسته شد،
خب من باید وارد بشم، نگید حرفشو پاره کرد. من اینقدر وقت دارم میتونم زود 2 ساعتم حرف بزنم. پس قصد من این نیست که رشته سخن او را پاره کنم. مطمئن باش دوست من، حرمت واژگان و حرفا و اظهارات بقیه رو همیشه دارم و هرگز نمیذارم که صحبتهای من مثلا حرف ایشون رو به هم بزنی و کوچک بکنی. نگوید که دوست من، از آقای نوریزاده با توجه به شرایط حساس ایران تقاضا دارم بیشتر به تحلیل اوضاع احوال ایران بپردازد. ضمناً بسیار عجیب است که خبری از رضا پهلوی نیست، احتمالاً در تعطیلات تابستانی به سر می‌برد. با سلام خدمت تمام عزیزان شبکه ایران فردا. خوب ایران فردا، لطفاً به آقای دکتر بفرمایید برنامه چهارشنبه‌تون عالی بود، انشالله که ادامه دار باشه. ضمناً اگر امکان داره با آقای رضا پهلوی بفرمایید در این موقع خطیر حضور ایشان و دیده شدن ایشان و ارشادات شون بسیار مهم است، ارشاداتشون بسیار مهم است، ولی ظاهراً ایشان حاشیه نشینی را فعلا ترجیح میدن. بسیار جای تأسف دارد، ایران واقعا رضا شاه میخواهد. ببین عزیزم، اولا شاهزاده رضا پهلوی یک انسان، 3 تا بچه داره، دختراش بزرگ شده، پدر نگران فرداشونه، همسرش با یک بیماری سخت روبرو شد که خدا رو شکر از پس زمین زدن بیماری برآمد، ولی نگرانیش باقی است. چی کار میخوام دیگه بکنیم؟ میگیم پادشاه نباید دخالت بکنه. از حالا عده‌ای میخوان ایشون رو سلطان کنن. میگه آقا من نمیخوام، من به دموکراسی اعتقاد دارم، نمیخوام سلطان بشم، نمیخوام خلیفه بشم، نمیخوام ولی فقیه بشم. اگر روزی ملت ایران تصمیم گرفتن پادشاه مشروطه میشه، میشم پادشاه بلژیک. اوکی؟ حالا میگیم نخیر. اون تلفی میگه نه آقا این از حالا داره میگه من شاهم. کی گفت؟ در قاهره مگه سوگند یاد نکرد؟ اون یه مراسم عاطفی بود برای اینکه بگن تداوم داره، این کارو کرد ایشون. و الا کی بعد از اون ادعا کرد که من پادشاهم؟ هیچ وقت، هیچ وقت. بعد 40 سال شد، شما 40 سال در خارج گرفته تبعید، تاج و تختی پدرت داشته که در یک انقلاب از دست داده، شما نمیخوای بری تاج و تخت رو پس بگیری، شما میخوای بری هویتت رو زنده کنی، سرزمین تو آزاد بکنی. پس دقیقه به دقیقه نباید بیای حرف بزنی، در اون حدی سخن بگی تا مرد سخن نگفته باشد عیب و هنرش نهفته باشد. شما دقیقه به دقیقه نمیتونی به مصاحبه بکنی، چی بگی؟ شما مگه تحلیلگری؟ علیرضا نوریزاده و سازگار و امیر طاهری و نمیدونم اینا که تحلیلگر که نیستی تو. تو نماد پادشاهی هستی، نماد یک دورانی هستی که درخشش داشته، عزیزم داشته. خیلی خوب، عده‌ای دوست دارن آن دوران تجدید بشه و شما دوباره برگردی سر جای خودت، عالیست. بگذارید وطن آزاد بشه، یک رفراندوم درست یا مجلس مؤسسان برپا بشه، حالا که همه بر سر چارچوب دموکراسی، سکولاریزم، وحدت کلمه، همبستگی ملی، توزیع قدرت در تمام جوامع ایرانی بر پایه حاکمیت ملی بدون تبعیض و جدایی جنسی، نژادی، جنسی که زن و مرد، نژادی و زبانی. خب ما با این توافق کردیم، این میشه بدن، این میشه ذات. حالا میگه آقا شما روی این میخواد چه لباسی بپوشی؟ دوست داری که شنل پا
پادشاهی مشروطه باشه روی این، یا نه دوست داری یک شنلی شبیه مثلا رئیس جمهوری مندس فرانس مثلا تنه این باشه، یا دوست داری که نه مثلا دوست داری لال بهادر شاستری بشه رئیس جمهور متوفای هند، کدومشو بخواهی؟ اونو مردم تصمیم میگه، یا در یک مجلس مؤسسان یا در یک رفراندوم آزاد، نه مثل جمهوری ولایت فقیه آریانه، نه. این قانون اساسی ماست، این چارچوب آزادی هاست، این تساوی، این سگولاریزم. حالا ما یه رئیس دولت میخواییم که نماد ملی باشه در یک نظام پارلمانی، بنابراین رئیس دولت ما نماد ملی است. پادشاه بود، عالی. رئیس جمهوری بود، دکتر برهم ساله مثل اون. بعد میایم راجب دیگه ریزکاری هست، پادشاهی مشروطه، جمهوری ملی و دیگه بقیهش رو هم دیگه حل میکنه. ایران سربلند، ایرانی سرفراز، پرچم زیبای سرنگ شیر و خورشید نشان هماره برافراشته باد. علیرضا نوری‌زاده تا هفته دیگر، همه شما را به پروردگار عاشق می سپارم.